کمیته ولایت‌های فوق‌العاده تاجیکستان با تکیه به معلومات هواشناسی خبر داد که روزهای 16 و 17 مای سال 2024 مرکز و جنوب تاجیکستان را چنگ و غبار یا به اصطلاح مردمی خاکباریش فرا میگیرد. هواشناسان به دلیل تغییر آب و هوای پرچنگ و غبار را در ناحیه‌های جنوب مرکز ولایت ختلان، ناحیه‌های توبه جمهوری و هم در پایتخت شهر دوشنبه را پیش بینی می‌کنند. به این دلیل کمیته ولایت‌های فوق‌العاده از ساکنان خواست که در این روز به گرفتاران بیماری‌های قلب، استما، دیابت قند، فشار بلند اهمیت ویژه دهند. از ساکنان همچنین خواسته می‌شود که خانه‌هایشان را بالاتر تر پاک کرده در صورت ضرورت نقاب طبی بپوشند. تغییر آب و هوا در تاجیکستان در پی چند روز سیل و بارشات شدید است که چندین کشته به جا گذاشت، ده خانه و راه و کوپرک و زمین‌های کشت را ویران کرد و به اقتصاد جمهوری میلیون‌ها دلار ضرر رساند. به ساکنان به خاطر پیشگیری از حادثه‌های ناخوش در روز خاکباریش همچنین مشورت می‌دهند که بیشتر آب تازه نوشند تا حد امکان تریزه‌های خانه را پوشید. غیر از این شما می‌توانید تریزه‌های خود را با داکه یا تور بپوشید و خطر ورود هر گونه ماده خطرناک کم می‌شود، اما همواره آنها را باید نم نگاه دارید. همیشه و پیوسته هوای داخل خانه را پاک و تازه نگاه دارید. دختران در این گونه روزها پوشیدن هر گونه عینک‌های ارتباطی را اجازت نمی‌دهند. به آنهایی که گرفتار بیماری‌های ضیق نفس و راه‌های نفس‌اند توصیه داده می‌شود که داروهای استعمالی را در این روزها کاهش ندهند. همیشه با خود اینگالیاتور داشته باشید. در حالت پیش آمدن حالت فوق‌العاده با تلفن 112 و یا به قسم نوبرداری کمیته ولایت‌های فوق‌العاده با تلفن‌های 992 37 223 13 11 93 880 28 19 زنگ زنید.